درود رفقا، چطورین؟ من بیژنم و امروز میخوام چند تا از مهمترین اشتباهاتی که احتمال میدم خیلیاتون ممکنه توی میکس و مسترینگ انجام بدید صحبت بکنیم و این موارد رو بهتون بگم. خود منم اینا رو تجربه کردم و انجام میدادم قبلا، حتی الانم اگه حواسم نباشه خیلی وقتا انجام میدم. در هر صورت الان میخوام اینا رو بهتون بگم که دیگه این اشتباهات رو توی میکس و مستر موزیکاتون انجام ندید. توی ویدیو قبلی در مورد اشتباهات رایج توی تنظیم صحبت کردیم، اونو هم اگه دوست دارید میتونید ببینید، خیلی ویدیو کامل و خوبی شده. خیلی خوب، اولین مورد خیلی مهمه، واسه همین گذاشتمش اولین مورد، اینه که صدای میکس شده شما از صدای اصلی خیلی دور میشه. یعنی صدایی که قبل از اینکه شما میکس بکنی، صدای خامت با صدایی که میکس کردی خیلی فرق میکنه. اصلا این انگار یه صدای دیگه است. این اتفاق توی میکس نباید بیفته. یعنی شما نباید انقدر اون صدا رو تغییر بدی که تبدیل بشه به یک صدای دیگه. مثلا من اینجا یک کیک دارم الان بعد از میکسه. حالا برگردیم به قبلش. همونه، فقط بهتر شده. شما توی میکس باید صداها رو بهتر بکنید، نباید تغییر بدید. یعنی وقتی که من میشنوم صدای قبل و بعدو باید بگم که اوکی این همون صدای، فقط بهتر شده، همین. دیگه نباید اینطوری باشه که بگم این که یه صدای دیگه است. خود شما هم برای اینکه این اشتباه رو کمتر انجام بدید، کاری که باید انجام بدید اینه که هی هر چند تا افکتی که باز میکنید، هر چند دقیقه که روی صدا کار میکنید، این گزینه رو بزنید که تمام افکت‌ها قطع بشه و صدای خام رو هم بشنوید. خیلی دور نشی از اون صدای اصلی. صدای اصلی رو هی هر چند دقیقه گوش کنید، چون گوش شما عادت میکنه و بعد از چند دقیقه دیگه هر چقدر که تغییر ایجاد بدی اصلا متوجه اون تغییر نمیشی، چون گوشت عادت کرده. باید هی برگردی به صدای اولیه تا متوجه بشی که اولین صدا چی بوده و الان چیه. حالا یه نکته اینجا وجود داره. یه وقت هست شما خودت تنظیم کننده ای. مثلا این موزیک تنظیم کنندش خودمم. من خودم با علم و با یعنی از عمد میام داخل میکس، میخوام که اون صدا رو تغییر بدم. هیچ مشکلی نداره این موضوع، چون من خودم تنظیم کنندم، اجازهش رو دارم و میتونم بیام اون صدایی که دوست دارم رو بسازم. مثلا چی؟ این صدای بل مانندی که اینجا داریم. حالا اینجا من خیلی هم افکت باز کردم، البته این پروژه قدیمی هستش، مال چند سال پیشه، ولی در هر صورت این اجازه رو داشتم که انقدر این صدا رو تغییر بدم. صدای خامش رو بشنویم. اینجا صدای یکم بیشتر تغییر کرده. البته باز هم به نظر من این هنوز اوکیه، یعنی همون صداه و خیلی از صدای اصلیش دور نشده، فقط تر و تمیزترش کردم. ولی در هر صورت من اینو خودم از قبل میدونستم که اینو من میارم و بعد توی میکس کلی فرکانس ها اضافیشو میگیرم، کلی ممکنه بهش هارمونی های دیگه اضافه بکنم. این مشکلی نداره. ولی وقتی که برای شما یک پروژه میفرستن که تنظیم شده، شما اجازه اینو نداری که انقدر روی یک صدا کار بکنی که اون صدا تبدیل بشه به یک صدای دیگه. چرا؟ چون تنظیم کننده میتونه بیاد بگه که این صدایی که الان به من تحویل دادی صدایی نیستش که من گذاشته بودم توی موزیک. اوکی؟ من اینو میخواستم، تو تبدیلش کردی به یک صدای دیگه. یعنی اومدی تو تنظیم دخالت کردی. اینجا این اتفاق نباید بیفته. اشتباه بعدی سولو میکس کردنه. سولو میکس کردن، حالا همتون میدونید، یعنی اینکه مثلا من اگر میخوام این صدا رو میکس بکنم، اینطوری توی موزیک گوش نکنم. نمیگم سولو میکس کردن کلن اشتباهه، خب، ولی همیشه سولو میکس کردن اشتباهه. یعنی شما در نهایت دارید چند تا صدا رو با هم میکس میکنید. یه صدا با خودش هیچ وقت میکس نمیشه. اصلا میکس یعنی حداقل 2 تا صدا باشه دیگه. وقتی شما روی حالت سولویی فقط داری اون صدا رو میشنوی و اینکه اون صدا در کنار بقیه صداها چطوریه رو دیگه شما متوجهش نمیشی. ممکنه این صدا رو میکس بکنی خیلی به صورت تکی قشنگ شنیده بشه، اما در نهایت همه اون صداها در کنار هم خوب شنیده نشن. پس خیلی مهمه که شما اگر هم سولو گوش میکنید فقط بعضی وقتا باشه که لازمه. یعنی شما توی موزیک یک فرکانسی رو میشنوی از یه صدایی و بعدش میری روی حالت سولو که اون فرکانس رو دقیق تر بتونی پیدا بکنی. مثلا ممکنه توی این اسنیر من توی حالت سولو
بیس خیلی خوبی رو بشنوم و بگم که خب این بیسه باید باشه، حجم بهش داده، خیلی قشنگش کرده. ولی توی موزیک یک صدای دیگه باشه که اون هم اون بیس رو داشته باشه و تداخل فرکانسی به وجود بیاد. اوکی؟ پس خیلی مهمه که شما صداهاتون رو با هم دیگه میکس بکنید، همش روی حالت سولو میکس نکنید. این اشتباهی هستش که منم قبلا انجام میدادم و خیلی آسیب میزد به کارم. یعنی در نهایت به صورت تکی همه صداام خیلی قشنگ بود، خیلی گوش نواز بود، ولی وقتی همه رو با هم پلی میکردم فاجعه میشد و همشون یه سری فرکانس رو داشتن و همشون یه سری فرکانس رو نداشتن و این باعث میشد که تداخل فرکانسی خیلی شدیدی به وجود بیاد یا بعضی جاها خلأ توی فرکانس های موزیک هم به وجود بیاد. مورد سوم نداشتن رفرنس برای میکستونه. رفرنس خیلی مهمه، چه توی تنظیم، چه توی میکس، چه توی مسترینگ. چرا؟ چون شما وقتی که یه کارو داری خودت تنهایی انجام میدی، بعد از چند دقیقه، چند ساعت، چند روز ممکنه از اون گاید اصلی خارج بشی، یعنی از اون گایدی که استاندارده و خیلی‌ها دارن رعایت میکنن و شما هم باید توی موزیکت رعایت بکنی دور بشی، یعنی بری توی باقالیا اشتباه بزنی. رفرنس اینو درست میکنه. رفرنس باعث میشه که شما هی گوشت خوب و از بد تشخیص بده. شما وقتی داری یه موزیک ترپ میکس و مستر میکنی، باید یک موزیک ترپ یا چند تا موزیک ترپ دیگر رو هم هی هر چند دقیقه چند ساعت گوش بکنی که بگی آها پس بیس ترپ بعد لولش انقدر باشه، کیکش بعد لولش انقدر باشه، این فرکانس ها توی این صدا بیشتر استفاده میشه، این فرکانس ها باید کمتر باشه. اگه رفرنس نداشته باشی از کجا میخوای بفهمی که خوب و بد چیه؟ این درسته که شما وقتی حرفه‌ای میشی به طور ناخودآگاه خوب و بد رو تا حد زیادی میدونی، دیگه لازم نیست هی بری رفرنس گوش بکنی. اما در حالت عادی وقتی تازه شروع به کار میکنی یا حتی مدت زیادی داری کار میکنی اصلا مهم نیست. منم الان خیلی وقتا از رفرنس استفاده میکنم، لازمه که هی به رفرنس گوش بکنی. حتی من بعضی وقتا رفرنس هام موزیکای خودمه، موزیکای قبلیه که میکس کردم. چرا؟ چون اون مسیر رو یه بار رفتم و به یه نتیجه خیلی خوبی رسیدم و اون مشتری، اون کسی هم که براش میکس کردم کاملا راضی بوده. پس خیلی وقتا میرم موزیکای قبلی خودم رو هی گوش میکنم و رفرنسم رو اون قرار میدم. برای رفرنس هم خیلی پلاگین های مختلفی هستش که میتونه کمکتون بکنه. مثلا یکیش متریک ای بیه که حالا من الان نصب ندارم روی سیستمم، باید نصبش بکنم. بهش میتونی تعداد زیادی موزیک بدی و هی بینشون جابجا بشی، بین موزیک خودت و اون موزیک رفرنسه، تا ببینی که از لحاظ فرکانسی، ایمیجینگ، لودنس، از تمام لحاظها بررسیش بکنی و یک موزیک استاندارد رو میکس بکنی. اشتباه چهارم زمان زیادی پای میکس نشستنه. میکس کردن یه چیزیه که شما با گوشت یکسره داری یه صدایی رو میشنوی و گوش خسته میشه، مغزت کلا خسته میشه وقتی که یکسره داری یک موزیک واحد رو گوش میکنی. اصلا حتی در حالت عادیش هم شما تو ماشین داری موزیک گوش میکنی، بیشتر از نیم ساعت یه ساعت دیگه موزیک رو قطع میکنی یا ولومش رو میاری پایین، چون خسته میشی دیگه، دوست نداری گوش بکنی. وقتی شما ساعت زیادی میشینیم پای میکسه پروژه، گوشت خسته میشه، مغزت کلا دیگه نمیتونه تشخیص بده خوب و بد و فرکانس ها رو نمیتونه تشخیص بده. اگه ادامه بدی بعدن باید دوباره کاری بکنی، یعنی بعدن که پروژه رو باز میکنی میبینی کلی اشتباه کردی توی میکست، خیلی فرکانس ها رو اغراق شده زیاد کردی، خیلی فرکانس ها رو خیلی اغراق شده کم کردی و کلی آسیب زدی به پروژه. باز بعد دوباره بشینی همه اونا رو درست بکنیم و اینا هم از سرتون بیرون بکنید که به یک روز یک پروژه رو میکس و مستر بکنید. من خودم که مثلا الان دارم در طول ماه تعداد زیادی موزیک میکس و مستر میکنم، باز هم یک روزه هم که تموم میشه نمیفرستم، پخشش نمیکنم برای مشتری، نمیفرستمش، یه روز میذارم بمونه، دوباره گوش میکنم و همون دوباره گوش کردنه باز یه سری جاها خیلی تغییرات به وجود میارم و با خودم میگم چقدر خوب شد که اینا اون لحظه نفرستادم. اون لحظه با خودت میگی خوبه. مثلا اگر میخواید در طول روز یه موزیکو میکس بکنید، پیشنهاد من یکی اول صبح، یعنی وقتی از خواب پا میشی، چون تازه از خواب پا شدی، گوشت هنوز تازه فرشه و هیچ مزاحمتی توش نیست، کاملا تشخیص میتونی بدی فرکانس ها رو. مثلا 1 ساعت 2 ساعت، ولومتون هم خیلی زیاد نباشه وقتی داری میکس میکنی، لازم نیست ولوم خیلی زیادی باشه چون زود گوشت خسته میشه. اینطوری رو حالت متوسط باشه خوبه. یکی دیگه هم میتونی بعد از ظهر دوباره بشینی، یعنی این 2 مرحله در طول روز میتونی بشینی پای میکس. مثلا من اینجا میام این فرکانس رو، یعنی این بازه فرکانسی رو حدود 2 دسیبل زیاد میکنم
وقتی مداوم گوش میکنم بعد از 1 رو 20 دقیقه دوباره میام اینجا میبینم، چون گوشم عادت کرده به این 2 دسیبل بالاتر، خب دوباره میام 2 دسیبل دیگه هم اینو میبرم بالا، یعنی تا اینجا شد 4 دسیبل. درستش همون 2 دسیبل اول بود، ولی چون هی من گوش میکنم عادی میشه، برای گوشم عادی میشه، یعنی هی دوز بالاتری میخواد. پس این میکس منو خراب میکنه. به محض اینکه گوشتون پر میشه، سرتون سنگین میشه و خودت احساس میکنی که دیگه الان درست تشخیص نمیدی، نمیتونی تفکیک بکنی فرکانس ها اینها رو، بذار کنار، برو فرداش، برو بعد از ظهرش، برو چند ساعت بعد. میتونی برای بینش هم بری بیرون، بری یه کاری بکنی، یه فیلمی ببینی و این باعث میشه که گوشت یکم از اون حالت خستگی در بیاد و دوباره بتونی میکسو انجام بدی. اشتباه آخری که خیلی‌ها انجام میدن اینه که به هوای مسترینگ توی میکس میرن جلو. توی ویدیو قبلی هم گفتم، یعنی اینو داشتیم که به هوای میکس توی تنظیم میرفتین جلو. یعنی چی؟ یعنی مثلا توی میکس خیلی جاها رو سهلنگاری میکنید، خیلی جاها رو خوب وقت نمیذاری به این هوا که توی مسترینگ این درست میشه، در صورتی که هیچ وقت این اتفاق نمیفته. توی مسترینگ خرابی که توی میکس به وجود اومده درست نمیشه. دوباره مسترینگ هم مثل میکس قراره چیزی که خوب هست بهتر بشه. قرار نیست اگه ایرادی توی کار وجود داره توی مسترینگ از بین بره. توی هر کدوم از مراحل تنظیم، میکس و مسترینگ شما باید بهترین خودتون رو بذارید، یعنی 100% خودتو بذاری. هر کاری از دستت برمیاد توی این مرحله انجام بدی، به مرحله بعد واگذارش نکنی. اینه که باعث میشه در نهایت یه موزیک خیلی خوب از همه لحاظ داشته باشی. مثلا من اینجا توی موزیک احساس میکنم که بیسم خیلی حجم نداده، خیلی پر نمیکنه، خیلی انرژی نمیده. خب بیسم احساس میکنم که ضعیفه. بعد با خودم بگم که خب بعدن آخر روی مستر یه اکولایزر باز میکنم یا یه سچوریشن باز میکنم، فرکانس‌های لو رو یه کمی بوست میکنم. این اتفاق باعث میشه که اون فرکانس توی تمام صداهای من بوست بشه، توی کیک من بوست بشه، توی گیتاری اگه دارم، حالا اینجا من گیتار ندارم، صدای الکترونیکی دارم، لیدی دارم، هر چی که دارم اون بازه فرکانسی زیاد میشه و کار منو داغون میکنه. پس همیشه سعی کنید توی هر مرحله صد خودتون رو بذارید و هیچ وقت به هوای مرحله بعد نباشید. همین رفقا، امیدوارم که از این ویدیو هم استفاده کافی رو برده باشید و این اشتباهاتی که گفتم رو دیگه انجام ندید. شاید اگر خودتون میخواستید به این موارد برسید چند سال باید از زمانتون رو میذاشتید، همونطور که من گذاشتم، ولی در صورت الان سعی کنید که این اشتباهات رو انجام ندید و اگر اون ویدیو اشتباهات تنظیم هم ندیدید اینجا میذارم، میتونید ببینید. اگر اشتباه دیگه هم به نظرت وجود داره که من تو این موارد نگفتم توی کامنت ها بنویسید که هم من بخونم و هم بقیه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خیلی این دفعه دیگه واقعا خیلی به حمایتتون نیاز دارم و تا ویدیو بعدی میبینمتون.